سلام. سلام، خسته نباش. شو اسلام. چه خبر؟ این ایزا چی کار میکنه دوباره؟ هستش گویی تا ایزایل زد کنی نه او برداشتشونه آب از کجا رفته داخل؟ مادرزا اومد زاده شلی بود رو هم دوره. خب ماشین هم جیرم نیومد، باید ببخشید. چی شده اینجا؟ این اینجا چی کار میکنه؟ آب از کجا آمده داخل؟ از اینکه پیلی خواد شما اینجا چی کار میکنی دوباره؟ بعض اینا رو نمیبینی؟ خب من اومدم اینجا کمکشون کنم. الان تو اومدی مزاحم شدی دوباره. خب جای خوب پول میخواد، من خب وضع مالیم خوب نی، در حد توانم بهشون کمک میکنم. این توی چی اینا رو ول کردی به همون خدا؟ مادرزان این آب از کجا آمده اینجا؟ خب من گفتم دیروز گفتم بهتون گفتم احتمال داره بارون بباره. نه همین سوزی پیازه اومد چه خوبی هم شوزه وعید ما نه پلاسی چند انداختیم بازم آب داده. کلا باید تعمیرش کنی. آقا پاشو بیا برو بیرون. تو چرا اینجا چیکار میکنی؟ الان حرف حسابت چیه؟ میخوای اینجا چیکار کنی؟ خب اینا جا دارن؟ نگاه وضع اینا رو. اصلا نیست چیز پاشو زن که اومد داخل. خب پاشو لااقل اینا جاشون رو تمیز کنن، بتونن یه پلاستیک براشون بیارم اینجا رو. ای مبتاد نیو بیبید نیو بیبید چرا پیانه دار چی من اینی بسته در بوه در کنی باید وقتی مادرزان ناراحت نباشی، درستش میکنم. اینجوری فایده نداره، باید من برم دنبال یه استاد ببینم جیرم میاد یا اینجا رو درست کنم یا نه. من چی کارش کنم؟ اصلاح داریم میپاسکاشیم گا این دام میزنش بزنیم گا بشر بریش و توست سب کن الان زنیش بهش نگو سرجمش کنی. بذاری من زنی بزنم جاده بریش. مادرزان چیزی بهش نگو، چیزی بهش نگی. بذار سرجمش کنیم. حالا این دم در رو تمیز کنین، آب نه داخل. علیه سلام، خسته نباشید. این یارو دوباره اومده اینجا مزاحم شده، میتونین سریع خودتون برسونین. الان ما سرجرمش میکنیم، اگه تونستیم براتون هم میجیمش بیاین. الان اینجاست، زود خودتون برسونین. باش دست در نکنه. باش ما الان اینجا ما سرجرمش میکنیم، زود بیاین. ولی باش دست در نکنه. خیلی ممنون. من سرجرمش کنیم، داخل سرجرمش کنیم، نذاریم بره. بذاریم این پاسکا بیاد بره. سب کن اینجا رو درست کنیم. مادرزان فایده نداره اینجوری اینجا بمونی. حالا من میرم سراغ یه استاد فردا بیاد اینجا رو درست کنه برامون. فایده نداره، باید دوباره تعمیرش کنی. فایده نداره. از چه اینجوری شده؟ یعنی دیشب تا الان اینجوری؟ دیشب تا الان نه، اما اون نیومه بشه. ولی نیمه داخل. همین صبح زی که اومد داخل. همین صبح زی من چه شو نمیشه واسه. حالا خوب شب نیومد. دیرو مستر خب من گفتم زاده جلی بوده نتونستم یا ماشین بعد جیر اومد تو این سرما و بارون. باید ببخشید. نه مادرزان من میتونم برام بهتون سر میزنم هر موقع تونستم. میتونیم شوشی تو بیتله. خیلی دافی بشوریم خیلی من میرم یه چک میدم به یه استاد، میارم اینجا همه چیزو برات درست میکنه، ناراحت نباشی. برات سعی میکنم شما یه جایی براتون جور کنم. چه خبر شده اینجا؟
میکنم آب از اینجا اومده داخل. همین زده دیگه. Bana da Ankara'yı diyorum. بیاد صاحب خطا جمع کنه. اصلا. خیلی سردی. دست دارم خیلی ممنون. این معتاد مایل اصلا نیست. یه چای بهش بده بخوره گناه داره. حسنش گناه داری. یه چای بهش بده. حالا سردشه اینا جایی نداره. تسوي لنا بخذ يبرع. Nasıl? Kaçı da benim bu gelmez. اسو خواهش داداش. آره آب از اینجا اومده. O yumadı kız. آره. Günahını xeyr. نه چقدر آب اومده داخل. مازن باید یه استاد بیام اینجا رو درست کنه فایده نداره. شما نمیتونید منم خب بلد نیستم. Rastış ki نه باید بیام درست کنیم آره. İçine dövüş. بیا داخل سر. İçine dövüş. خیلی از مایلی خوب نیست پایمت کنیم کلی. چای تو خوردی پاشو برو لطفا مزاحم نشو. چند وقت نگاه زندگی اینا همینجوریه. اصلا یه پتو بپیچون دور خودت سرما نخوری. سوات جاهزة ولا Peste. Ama cimriye in bu nedir ya? آره سرما نخوری. Kubra. من سعی میکنم یه جا برات تو پیدا کنم برای امشب. صبر کن. Çizaydım. اینجا خیلی اوضاعش خرابه. باید یه استاد بیارم فایده نداره. یه چک میچشم برای استاد میارم اینجا رو کلا برات درست میکنم. و منم توان و مالی خوبی ندارم وگرنه اینجا رو خیلی شیک براتون درست میکنم. ولی خب باید یه پلاستیک بندازیم زیر این. مازادی آتیشو درست کن و اصلا خودشو جمع کن. خجالت هم نمیچشه. Sen sezon şanta kumni khayimizan nişasta. Hiç nigo. Muhtabi خجالتنی چی بدبختیتنی الان اومده چرا راش دادین داخل اصلا راش نمیداد داخل. نپرسیم ولی سیاش نچه ما بیشول برمودا صور بسیم ریزیم میدیم خشم داخل. یه خیلی خواست بزنیش نایدشتی میش کنم بیدش کن. ما سیاش نچه سیاش یه چی بیا بایش یالا یالا سلامت باش. همین داخله دا سوان زود بگیرید در نره. دا سوان در نره فقط. میتونه باید نیشه رده به طرفن نیام. دا سوان اذیتش نکنید. بلند شو ببینیم. نزا سوان بگیرید نزا در بره. نزا در. دا سوان نزا در.
عباس پیش دنه یه امضا بزن براش ناسمان دست رو در نکنه واقعا لطف کرد ناسمان فقط اذیتش نکنه اگه میتونی بنیش تو چپ این خیلی مزاحم میشه ناسمان این چند روز دوباره اومده اذیت شده فقط اگه میشه بهش کمپ ترچیتی فقط میاد اینجا اذیت میکنه ناسوا اینو ببینید دیگه نیاد اینجا هیچ 4 ماه بینش تو چم اینا از تو باش ناسوا فقط فرار نکن ناسوا دست تو در نکن ناسوا خداحافظ خدا رو شکر آره بردنش؟ آره خدا رو شکر بردنش کو بردنش؟ گفته میبرنش تو چه دیگه بیدش نکنی بایی بونیش تحت نه آره زر بره از دستشون نه طورینی وسیلهاتون رو جمع کنی اینجا نمیشه بمونی من برم تو شهر یه جایی براتون پیدا کنم امشب اونجا بمونی فردا یه استاد میاریم درستش میکنید حالا برم ولی قیمت ها خیلی بالاست نمیتونم ببینم جایی هست براتون پیدا کنم یا نه حالا انشالله یه چی براتون پیدا میشه فقط یه شب اونجا بمونی فردا بیام اینجا رو درست کنی لباسا رو نه هنوز نداخته گفته زنگ میزنه حالا هر موقع زنگ میزنه میرم براتون میارم مادرتان وسیلهاتون رو جمع کنین تا من برم ببینم جایی هست بیام دنبالتون یا نه حالا ببینم چی میشه من برم تو شهر یه نیم ساعت یه ساعت بجردم ببینم جایی هست براتون پیدا کنم یا نه حالا اگه جایی پیدا کردم میام دنبالتون ببریم اینجا فایده نداره بمونید حالا صبر کن من میام دنبالتون با یه ماشین اگه شد میام دنبالتون میبرمتون حالا مواظب خودتون باشین من میام سلامت باشین خداحافظ یا الله یا الله سلام خوبین خسته نباشین میرم جا نداری یه دو تا زن بند خدا جایی ندارم برن حالا برای یک شب اینجا بمونن برای یه شب فقط اینجا بمونن هر چی هم بخوای بهتون میدم جایی هم سراغ نداری اینجا بریم جایی نمیدونم فکر نکنم گیر تو بیا برای یه شب هم گیرمون نمیاد یعنی؟ نه فکر نکنم باشه دست در نکنه بخشید مزاحم شدیم خداحافظ یا الله کسی اینجا نیست؟ سلام
سلام خسته نباش. خوبی؟ بخشی میدم جایی ندارین یه دو تا زنن بیان اینجا امشب بمونن، جایی ندارن برن. حالا تو این بارون آواره شده. اینجا رفتن ماسفر گفتن ما یه پشمایی نمیدونم ما هم یه 10 روز بدیم اتاقا اینا هم اجاره یکی دیگه ما چیزه کنم اینجا جیه زیاد را الان برای یه شب هم جای جیره نمیاد؟ یعنی اتاق من و زن بچنش اگر نه باید زن یه چیزی هم داری الان برم جایی ببینم نیست. حالا یه زنگ بزن. الو سلام مهندس خوبی؟ چه خبر؟ میگم خونه نداشتیم یه وقت یه شب یکی بس آلمان بدید یه زن دستی داریم مازدانه داشتیم زنگه گیر نمیاد نه؟ میگه بد موقعی زن یه چیز میگه هم زمستون دیگه گیر نمیاد شرمنده بودم ممنون قربونه. من اونجا آواره شدن گفتم بیام یه جایی براشون پیدا کنم برای یه شب هم چی شد. خب باشه دست در نکنه. خیلی ممنون شرمنده مزاحم شدین. خداحافظ. خدا. یا الله یا الله. سلام خسته نباشی. میگم خواستم ببینم اینجا زاره میدین یه دو تا زن بدبختن آوارن میخواستم ببینم جایی دارین بیان اینجا یه شب بمونن هرچی هم میخواستیم بهتون میدم. نه والله ما این چند تا خانواده ایم نیستیم زانه بیرون جیر نمیاد اینجا جای من برم کسی سراغ نده اجاره. باشه دست در نکنه. خانواده ایم زانه اونواره ما باشه دست در نکنه. شرمنده مزاحم. خدا. یا الله یا الله. سلام خسته نباشی. بخشی میگم یه جایی میخواستم برای دو نفر زنن آوارن جایی ندارن میخواستن یه شب اینجا بمونن. اگه شما ازانه نه راسته اچه طوری نبی شما ازان نه راسته الان جایی ندارین یه شب اینجا بمونن هرچی هم میخواد بهتون میدم. یه چند تا بزغاله تو اتاقشه اصلا بزغاله شرمنده. اچه زاده میگوش با شما بخشید. خداحافظ. خدا. یا الله یا الله. سلام خانم خسته نباشین. خوبی؟ سلامتی؟ سلامت باشین. سلامت. چند وقت پیش اومدیم براتون کار کردیم یه دو تا خانم بودن آره اینجا براتون نون پختن آره زنگ زده بودیم برای کار اومده بودیم. الان تو غار زندگی می‌کردن بارون زده کلا همه چیشون رو به هم ریخته. گفتم اگه جای داریم بیان امشب یه جا بمونن پیشتون. اگه میشه اگه جای داریم بیان. یعنی جایی ندارین آره؟ حالا اگه وسیله ای چیز داری بیلی کلنجی منم جاشون رو درست کنم. شرمنده مزاحم شدیم. آره یه بیلی کلنجی بدیم من اگه شد جاشون رو درست کنیم حداقل. باید ببخشی مزاحم شدیم. آره دیگه بارون باریده ما هم هر کاری تونستیم براشون کردیم دیگه. نه دشمنت کرد. حالا من کارم تموم شد براتون میارم هر وسیله بردم. باید ببخشید. خیلی ممنون. صدا من. خیلی ممنون. حالا من کارم تموم شد براتون میارم. خیلی ممنون. چیزی لازم داری؟ هر چی خیلی لازم داری که توی نکنی؟ هر چی لازم داری؟ اگه بشه یه خورده هیزم هم بهمون بدین برای امشب اونجا بمونه. هیزم اگه بشه بهمون بدین دست در نکنه. خیلی ممنون.
هیزم ما بالا میریم تاکسی بیرون میریم. علی ممنون. باید ببخشیم مزاحم شدیم. آره اگه ماشین هم برسونم خیلی ممنون. دست در نکن. باشه ممنون. سلام. ممنون من باید برم منتظرم اونا. سلام خسته نباش. خواستم تا یه مسیر منو برسونی اگه میشه. این وسیله بیل کلنگه مال مادرتونه داده به من گفتم کارم تموم شو براتون میارم. حالا صبر کنم ماشین رو روشن کنم. باشه دست دمت. خیلی ممنون قربونه دست دمت. خیلی ممنون. زحمت چی؟ باید ببخشید. نه دست در نکنه. همین چه وسیله رو بهمون دادی حداقل جاشون رو درست کنی. خیلی ممنون. چیزی دیگه لازم نداری؟ نه ممنون. همین هیزم. نه ممنون. خیلی ممنون. باید ببخشید مزاحم شدیم. دست در نکن. نه ممنون قربونه. حالا کارم تموم شد وسیلهاتون رو براتون میارم. دست در نکن. خداحافظ. ولی میشه این مغازه وایسا من یه چند متر پلاستیک بگیرم بیام. آره دست در نکن. صبر کن یه دقیقه. خسته نباش. یه مقدار پلاستیک میخواستم. اینم دارین یا نه؟ چند متر پلاستیک؟ کیلویه؟ آره چقدر میشین؟ 520. خدمت شما. بیست و هفت 79. دست دارم. خیلی ممنون. خداحافظ. جمع همین مسیر برو برو. آره. دست دارم. بالا وایستاد. آره من پیاده میشم اینجوری میرم. یه مزاحم نمیشه. شما برو به سلام. همینجا؟ آره. خیلی ممنون. باید ببخشید مزاحم تو شدم. وسیله بزنم من همینجا جیم میبرم.
اگه چیزی لازم داری بگو. نه خیلی ممنون نقشی میشه مزخرف واسه تو فراهم می‌کنم. دست در نکن. خیلی ممنون باید ببخشید. میخوای کمکت کنم؟ نه من دیگه میرم دست در نکن. سلامت زحمت چیز خداحافظ. مادر جان از آن یه لحظه میای کمکم. از آن خسته نباشید. من شرمنده من نتونستم جا براتون جور کنم. یه بیل کلن آوردم اینجا رو درست کنیم امشب اینجا بمونیم. پلاستیکم آوردم. می باید ببخشید شرمنده. بیا این پلاستیک بچی. این یارو هم بردن گذاشتن چند جن نمیاد مزاحم بشه. الان ناراحت نباش الان همه چیز درست میکنه. الان درست شد. قربونه برای معصومه خوب نیست اینجا بمونه. حالا ایزو من آوردم برای آتیش رفتم پیش همون خانومه چه روزی براش کار کردیم یه خود وسیله گرفتم و اینا هرچی هم دنبال خونه جنشتم زای گیر نیومد. که زایش کدنی نه زا نداشتم یعنی نه دستاشنی بیارتم میشه سعی مادران وسیله رو جمع کنین اینجا رو بچنین قشنگ درستش کنین پلاستیک رو پهن کنین. باید ببخشید جی من نتونستم خونه براتون جا که خونه نه هم شد که نبرستم از چند جا رفتم تا گفتن اینجا خودمونم خاطر جنج و اینا نمیتونیم خونه به کسی بدیم یا جا نداریم اینا. وسیلاتون رو بذار یه گوشه اینجا رو بچنیم. من خودم تا شب اینجا میمونم اینجا رو درست میکنم بعد میرم. وظیفه‌م. ولازم بیا بیرون این چند تا این اوضاعش چجوریه؟ آره الان درستش میکنم دیگه تا شب اینجا میمونه همه چی درست میکنم.